سلام دوستای گلم، امیدوارم که عالی باشید. امروز اومدم به یک مکان خفن و همونطوری که از فیلم مشخصه اینجا پارک و مرکز نگهداری و پرورش کروکودیله. بخوام خیلی مختصر و مفید توضیحاتی بدم خدمتتون، این پارک متعلق به یک زوجه که به گفته خودشون 10 سال برای مجوز این پارک تلاش کردند و بالاخره تونستن این مجوز رو بگیرن. کار اصلی این مجموعه بیشتر پرورش و تکثیر کروکودیل، اما محل نگهداری اونها رو به پارکی تبدیل کرده تا علاقه‌مندان بتونن از این موجود خونسرد اما ترسناک دیدن کنم. ممنونم که همراه من بودید. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. خوشحال میشم نظرات خودتون رو برام کامنت کنید و با لایک کردن از من حمایت کنید. شاد و پیروز باشید. خدا نگهدار.